سام که از به دنیا آمدن فرزندی با موی سپید خشمگین بود، کودک رو به البرز کوه برد و در قله گذاشت تا خوراک سیمرغ بشه. سیمرغ با بالهای زرین از اعماق آسمون کودک رو دید، پس با سرعت با چنگالهای تیز به سمت کودک حرکت کرد. اگه حالت گرفته است، چشات پف کرده و خسته است، پاشو چای دم کن، کیک تو فرن، بشین و گوش کن به داستامینوفن. سلام، من ایمان نجیمی هستم و این اپیزود 5 روایت شاهنامه به نثر از پادکست داستامینوفنه که در 14 اردیبهشت 1400 ضبط شده. داستامینوفن پادکستی که من داخل اون برای شما قصه میخونم. اگر از شنوندگان پرپاقرص داستامینوفن هستید، بزرگترین کمک شما به ما اشتراک گذاری این پادکست با سایر دوستانتونه تا فارسی زبانهای بیشتری بتونن با قصه های شاهنامه آشنا بشن. همینطور لینک هایی در توضیحات هر اپیزود هست که از طریق اونها چه در داخل کشور و چه در خارج از کشور باشید میتونید از ما حمایت مالی بکنید تا چراغ این پادکست روشن بمونه و ما بتونیم به راهمون ادامه بدیم. امیدوارم که از شنیدن این اپیزود لذت ببرید. کنون پرشگفتی یکی داستان، بپیوندم از گفته باستان. توی قسمت قبل گفتیم که منوچهر به پادشاهی رسید و فریدون قبل از اینکه تخت پادشاهی رو به منوچهر بده، اون رو به سام نریمان سپرد و دست دو پهلوان رو به هم داد. اما سام تا به اون سال رسیده بود هیچ فرزندی نداشت و به شدت از این مسئله ناراحت و غمگین بود. اما خاندان رستم بالاخره باید از یک جای ریشه می گرفت تا اینکه روزی خبر برای سام آوردن که همسرش قرار صاحب فرزند بشه و این در فال اون زن پدیدار شده. مدتی گذشت و طبق پیشگویی موبدان فرزند سام به دنیا آمد. کودکی به زیبایی و درخشندگی خورشید، خنده رو، اما تمام موی سر و مژگان و بدنش مثل برف سفید بود. زنای کاخ که ظاهر کودک رو عجیب و غریب و غیر معمول دیدن، بچه رو یک هفته تموم از سام مخفی کردن، چرا که ستاره شناسان گفته بودن هر کس که مویی به این رنگ داشته باشه از خوشبختی بیگانه است. برای همین همه میترسیدن که کودک رو به سام نشون بدن، تا روزی که دایه سام پیش اون اومد و گفت: روزت فرخنده، بانوی تو پسری به دنیا آورده به درخشش ماه. تو بگو یک اندام زشت نداره، ولی تمام موهای بدنش سپیده. و سام پسرم، این خواست خداست، پس به هوش باش و ناسپاسی نکن و غم به دلت راه نده. سام از تختش پایین اومد و به سمت کاخش رفت، اما اونجا کودکی رو دید با سر و روی شبیه پیرمردا. چشم سام که به کودک افتاد ناامید شد و حسابی فکری این شد که مردم حتما با سرزنش به اون نگاه میکنن. پس سر به آسمون بلند کرد و گفت: اگر من گناهی گران کردم، گر کی شهری من آوردم، چه گویم که این بچه دیو کیست؟ پلنگ دورنگ است یا خود پریست؟ خدایا چه کنم که همه جهان به من میخندن و با این ننگ باید از ایران زمین برم؟ و یا این کودک رو از این سرزمین بیرون بفرستم. پس فرمان داد تا کودک رو به البرز کوه ببرن و اون جایی بگذارن که لانه سیمرغه.
شاید سیمرغ کودک رو بخوره و رنج اون کوتاه بشه. پس سربازا کودک رو به سمت کوه بردن و اون رو اونجا گذاشتن و برگشتن. سالها گذشت و سام کم کم مهر پسر رو از دلش بیرون کرد. اما پسر قصه ما که همون زال باشه، نوک کوه بود و گهوارش از سنگ، دایش خاک، تشنه و آفتاب هم هر لحظه بیشتر به صورت کودک میتابید. اما در درخشش آفتاب سایه‌ای پهنه کوه رو گرفت. سیمرغ با بالهای زرینش از آسمون فرود اومد و چنگ زد و کودک رو برداشت و به سمت لونش در البرز کوه برای جوجه هاش برد. اما خواست یزدان این نبود و در آسمان پیچ‌پیچه‌ای در سر سیمرغ پیچید و ندایی اومد که ای مرغ فرخنده، این کودک شیرخوار رو نگهدار باش که فرزندی از اون به دنیا خواهد آمد، جهاندار و پیلتن و نگهدارنده ایران از هر دشمن. اون پچپچه توی گوش سیمرغ تکرار و تکرار شد و این بار گفت در این کوه سار او را به تو سپردم، ببین تا چه پیش آورد روزگار. سیمرغ کودک رو به لونه برد و شگفتی اونجا بود که جوجه های سیمرغ به کودک مهر ورزیدن و توی سفره خودشون اون رو شریک کردن. شگفتی بر او برفکندند مهر، بماندند خیره بدان خوب چهر. اما روزها و روزها از اون اتفاق گذشت و کودک بزرگ و بزرگتر شد با نشونه‌های فراوانی از پدرش سام. کم کم نشونه‌های پسر در همه جای شهر پخش شد تا خبر به سام رسید که پسر جوانی در البرز کوه درست مثل تو زندگی میکنه. مدت‌ها از این اتفاق گذشت تا شبی سام در خواب دید مردی با اسبی تازی از سمت هندوستان به سوی اون میاد. وقتی نزدیک سام میشه بهش مژده میده که فرزندت زنده است. سام از خواب پرید و شبونه تموم موبت‌ها رو احضار کرد و خوابش رو برای اونها تعریف کرد. شما دانایان چه فکر میکنید؟ پسر کوچک و ناتوان من که به کوه فرستادمش هنوز زنده است؟ یعنی سرما و زمستان اونو از بین نبرده؟ موبت‌ها در جواب گفتن ای سام پهلوان، تو به یزدان ناسپاسی کردی، اما هر کس که با خدا ناسازگاری کند رنج بزرگی در انتظارش خواهد بود. شیر و پلنگ بر خار و سنگ، در آب ماهی و نهنگ همه بچه رو پروروندن. تو پیمان خداوند رو شکستی و بچه رو به کوه فرستادی. اگر فکر میکنی که زنده است زود به البرز کوه برو که یزدان کسی را که دارد نگاه نگردد ز گرما و سرما تباه. سام روزها رو پی فرزند میگشت و شبها رو در همون کوه به خواب میرفت تا اینکه یک شب که زیر درختی در کوهستان به خواب رفته بود در خواب دید که از کوه هند پرچم بلندی افراشته شد و مرد خوش صورتی در زیر پرچم و سپاه بزرگی از پشت سرش در حرکتند. در دست چپ موبدی و در دست راست مرد دانایی پیش می اومدن. یکی از اونا پیش سام اومد و گفت چجوری از خدا شرم نکردی؟ این نام پهلوانی که روی خودت گذاشتی با اون کاری که کردی هیچ هم خونی نداره. مگه برای مرد داشتن موی سفید چه عیبی داره؟ به موی سر خودت نگاه کن، چقدر سفید شده. پس باید با خودت هم همون کاری رو بکنی که با اون کودک کردی. فرزندی رو که تو داخل کوه ولش کردی یزدان با بهترین دایه ها توی طبیعت پرورشش داد. سام با فریاد بلندی از خواب پرید. صدای فریادش کل کوهستان رو گرفت و لحظه‌ای صدای جیر جیرک و گرگ و مرغ شبخوان قطع شد. ترس تمام وجودش رو فرا گرفته بود. پس بزرگان لشکرش رو صدا زد و شبونه روانه بلندای البرز کوه شد. بلندای کوه به ستاره ها می رسید.
سام با مشقت فراوان خودش رو به نزدیک قله رسوند. در نوک قله روی سنگ خارا مرغ عظیمی لانه هولانگیز بر لبه کوه ساخته بود که دست هیچ انسانی قادر به رسیدن بهش نبود. بدان سنگ خارا نگه کرد سام، بدان هیبت مرغ و هول کنام. یکی کاخ بدتارک اندر سماک، نه از دست رنج و نه از آب و خاک. سام از خوشحالی بر زمین افتاد و خدا رو نیایش کرد. اما مسئله اینجا بود که هیچ راهی برای رسیدن به لونه سیمرغ نمیدید. پس سر به سمت آسمون برد و گفت: به رحمت برافراز این بنده را، به من بازده پورافکنده را. همون موقع سیمرغ از فراز کوه سام و همراهانش رو دید و فهمید که اونا پی کودک اومدن. سیمرغ به سمت سام اومد و گفت: ای رنج دیده پدر، همچون دایه پسرت رو پرورش دادم. حالا سرمایه‌ای هستم در کنارش، هیچ وقت هیچ کجا تنهاش نمیذارم. این رو گفت و به آسمون پرواز کرد. سیمرغ به سمت جوان دست پروردهش برگشت و تمام ماجرا رو از کودکی برای زال گفت. حالا سام پهلوان، سرافرازترین مرد جهان، به جستجوی تو اومده. اگر قبول کنی تو رو بردارم و بیرنج به سمت پدرت ببرم. اما جوون وقتی حرفای سیمرغ رو شنید غمگین شد. اشک چشاشو گرفت و به زبون سیمرغ جواب داد که تو از دیدن من، از بودن من سیر شدی، اما من به این لونه، به جوجه هایی که میاری دل بستم. سیمرغ در جواب گفت: از امروز نام تو رو دستان میذارم. ای دستان، از زمانی که چشمت به تاج و کلاه بیفته میفهمی که این لونه و اینجا جایگاه تو نیست. و این رو بدون، من هیچ وقت تو رو تنها نمیذارم و تو رو به پادشاهی میرسونم. منم به تو دل بستم دستان. برای همین تعدادی از پرهای خودم رو به تو میدم. خوب گوش کن. اگه زمانی به رنج افتادی، از این پرها یکی رو آتیش بزن و من همون زمان به سمت تو میام. مثل ابر سیاه بر آسمون سرت پرواز میکنم و بی آزار تو رو به اینجا برمیگردونم. مهر من رو هرگز فراموش نکن و این رو بدون که مهر داشتن به تو آرامش دل من بوده و هست. سیمرغ دل دستان رو رام کرد و اون رو به پشتش سوار کرد و با یه جست تیز به سمت ابرها حرکت کرد. دستان از میون ابرهای سیاه سپاه سام رو دید. پدر واقعیش رو از دور نگاه کرد. پس سیمرغ به سمت سام فرود اومد. وقتی که سیمرغ نشست، از ابهت و بزرگیش سپاه هاج و واج مونده بودن. وقتی چشم سام به پسرش افتاد، اشک از چشماش شروع به فرو ریختن کرد. سام نزدیک سیمرغ رفت و گفت: سیمرغ، شاه مرغان، ای دادگر، یاور بیچارگان، همیشه جاودان و زورمند بمون. سیمرغ وقتی دستان رو به زمین گذاشت، بالهاش رو باز کرد و به سمت کوه پرواز کرد. سام نزدیک پسر اومد و با مهر پدری به دستان چشم دوخت. چشماش به سیاهی شب بود و مژه‌هاش به سپیدی برف. زیبایی زال بی نهایت بود. دل سام از دیدن فرزند لرزید، اما نگاه زال هنوز به جای خالی سیمرغ و پرهایی بود که سیمرغ بهش داده بود، چرا که سیمرغ اصلا زال رو بزرگ کرد و سیمرغ یه جورایی حکم مادرش رو داشت. با اینکه پدر واقعیش رو دیده بود، این سپاه عظیم و تاج و تخت رو دیده بود، ولی اون لحظه نگاهش به پرهای سیمرغ بود توی دستش و چشماش پر اشک. سام به پسر گفت: پسرم، دلت رو با پدرت نرم کن، از گذشته یادی نکن، با من بیا. زال در جواب گفت: اون چه که خدا به من داده پذیرفتم،
تو پدر منی. از این به بعد هم اون چه تو بخوای همون میشه. پس سام دستور داد تا لباس پهلوانی آوردن و پسر پوشید و سپاه به همراه دستان وارد زابل شد. خبر به منوچهر شاه رسید که سام با فرزندش به شهر رسیده. منوچهر شاه ایران به نوذر پهلوان گفت همین حالا به اسبت بشین و به استقبال سام برو. به اون آفرین بگو و ازش بخواه که پیش من بیاد تا قصه رو از زبان خودش بشنوم و بعد به زابلستان برگرده. نوذر پیام رو به منوچهر رسوند و همون زمان همه به اتفاق هم به سمت ایران شهر رفتن. منوچهر از اونها استقبال کرد. به ایوان شاهی رفتن و سام تمام ماجرا رو برای منوچهر تعریف کرد. پس منوچهر دستور داد که ستاره شناسان و موبدان در اختر زال یا همون دستان جستجو بکنن و فال زال رو بگن. ستاره شناسان همان در زمان از اختر گرفتند پیدا نشان. بگفتند با شاه دیهیمدار که شادان به زیتا بود روزگار. که او پهلوانی بود نامدار، سرافراز و هوشیار و گرد و سوار. چو بشنید شاه این سخن شاد شد، دل پهلوان از غم آزاد شد. یکی خلعتی ساخت شاه زمین، که کردند هر کس بدو آفرین. از اسپان تازی به زرین ستام، ز شمشیر هندی به زرین نیام. اخترشناسان در جواب گفتند که دستان پهلوانی خواهد شد نامدار. پس منوچهر و سام هر دوشون شاد شدن و منوچهر فرمانی نوشت که بر طبق اون تمامی کابل و سرزمین هند تا به دریای سند از زابلستان تا کنار رود همه از آن جهان پهلوان بشه. سام از جا بلند شد و نیایش کرد و به همراه پسر روونه سرزمین خودش شد. اما سام به تلافی تمام سالهایی که بالای سر زال پسرش نبود و پدری نکرد، حالا تمام تلاشش رو میکرد تا که زال رو به هنرهای شاهونه پرورش بده. پس وقتی که باید به دستور منوچهر به جنگ با دیوها میرفت، تمام موبدان و جهان دیده های کاخش رو فرا خوند و به اونها گفت ای خردمندان و پاکدلان، من از بیدانشی و جوانی ارج و ارزش فرزندم رو نمیدونستم و اون رو در کوه رها کردم. داوری بیهوده‌ای کردم. پسرم رو از خودم دور کردم. ولی حالا یزدان گناه منو بخشیده و اون رو به من باز داده. همه شما بدونید که اون یادگار منو و مثل جان منه. امروز که با سران سپاه به فرمان منوچهر شاه باید به جنگ دیوان و دشمنان به گرگساران و مازندران برم، جگرگوشم رو به شما میسپارم. هر اون چه از دانش و خرد و هنر توشه دارید از اون دریغ نکنید و با پند و اندیشه های والا تن و روانش رو بپرورید. اون وقت رو به سمت زال کرد و گفت تاج و تخت زابلستان و کلید گنج رو به تو میدم پسرم. اینجا خونه توه. برای آبادیش بکوش. دل من و دوستدارانت رو تیره نکن. دستان لب باز کرد و گفت ای پدر، چجوری من بدون تو اینجا بمونم؟ این چه سرنوشتیه که نصیبم از گل همیشه خاره. کودک که بودم کوه و بیابون و مرغ‌ها همدمم بودن. حالا که تو رو پیدا کردم منو از خودت دور میکنه. سام اما اون رو دلداری داد که پسرم، هرچی که دل تنگت میخواد بگو. اما این رو بدون که ستاره شناسا نیک اختری و بزرگی تو رو در زابلستان دیدن. از حکم سپهر گردونم گریزی نیست. همینجا بمون، بیاموز و بخور و ببخش و استراحت کن. همون موقع آواز کوس در اومد و لشکر آراسته به سپهداری سام به سوی جنگ پیش رفت. زال کوچه ها رو به دنبال پدر می رفت و با اشک و آه پدر رو بدرود می گفت. پس این شد که زال فرمانروای زابلستان شد.
زال فردای اون روز تمامی دانشمندان و موبدان رو فرا خوند و از اونها تمامی سوالاتش رو پرسید و شروع به فراگیری دانش کرد. زال انقدر گرم تمرین و آموزش شد تا کار به جایی رسید که همه موبدان و حتی مردم شهر از خوبی و دانشش در حیرت بودند. مدت زیادی نگذشت که زال قصد سیر و سفر و شکار کرد. پس با برگزیدگانی از سپاهش به سمت هند و کابل رفت. میون راه به هر جای سبز و خرمی که میرسید خیمه و چادر علم میکرد و به بزم و شکار مینشست تا اینکه به کابل رسید. یکی پادشاه بود مهراب نام، زبردست و با گنج و گسترده کار، به بالا و به کردار آزاد صرف، به رخ چون بهار و به رفتن تذرو. مهراب شاه کابل مردی بود خردمند و دلیر، از نژاد ضحاک و باجگذار سام شاه زابلستان. وقتی خبر بهش رسید که دستان یا همون زال فرزند سام به سرزمینش اومده، سپیده‌دم با سپاه و اسبان و غلامان و گنج و هدیه فراوون به دیدار زال رفت. دستان مهراب رو به گرمی پذیرفت، دستور داد بزمی ترتیب بدن و با مهراب و همراهانش به بزم نشستن. مهراب به زال نگاه کرد و بر و بالا و پهلوانی و دانش زال رو پسندید و گفت: خوشا به حال کسی که همچین فرزندی داره که قطعاً نامش جاویدان میمونه. اما وقتی که مهراب از پای سفره پا شد، نگاه دستان به بر و بازوی مهراب که افتاد به همراهانش گفت: من هم تا امروز مردی زیبنده تر و خوش چهره تر از مهراب ندیدم. یکی از بزرگان که کنار دستان بود آروم سرش رو نزدیک آورد و در گوش دستان گفت: اگه دخترشو ببینی چی میگی؟ مهراب توی کاخش دختر ماهرو و مشکبویی داره مثل پنجه آفتاب، سیمین بری چون آج، بگی سود و کمند سیاه، دهانش گل نار و لبش ناردان. پس پرده او یکی دختر است که رویش ز خورشید روشن‌تر است، ز سر تا به پا به کردار عاج، به رخ چون بهشت و به بالا چو ساج، رخانش چو گلنار و لب ناردان، ز سیمین برش رسته دو ناروان، دو چشمش بسان دو نرگس به باغ، مژه تیرگی برده از پر زاغ، بهشتیست سر تا سر آراسته، پر آرایش و رامش و خواسته. برآورد مر زال را دل به جوش، چنان شد کزو رفت آرام و هوش. اما وقتی که زال وصف دختر مهراب رو شنید، عقل و هوش از کفش رفت. به عبارت دیگه دلش قیلی ویلی رفت. آتیش عشق این دختر به دل زال زبونه کشید، اونقدری که اون شب تا به سحر نخوابید. فردا که شد بار دیگه مهراب به سراپرده زال اومد. زال از دیدنش شاد شد و دعوتش کرد که کمی با هم بنشینن و بعد به مهراب گفت که هر خواهشی داری به من بگو. مهراب در جواب گفت: ای پهلوان، تنها آرزوی من اینه که مثل خورشید به منزل من بیای و مهمون من باشی. این من رو شاد میکنه. زال کمی فکر کرد و گفت: ای نامدار، از این خواسته بگذر، چرا که نه پدرم سام و نه منوچهرشاه هیچ کدومشون با این اتفاق همداستان نیستن که من به منزل کسی از نوادگان ضحاک برم و به سفرش بشینم. اما جز این هر چیزی که بخوای من دریغ نمی کنم. مهراب گرچه در دلش رنجید اما به روی خودش نیاورد و به زال آفرین گفت و به کابل برگشت. اما دل زال هنوز پیش دختر نادیده مهراب بود و تعاریفی که ازش شنیده بود. مهراب که از اون سمت به کاخش رسید، دخترش رودابه و همسرش سیندخت رو با چهره‌ای آراسته و مزین شده به دیبا و گوهر دید. سیندخت همسر مهراب
پیش اومد و گفت همسر عزیزم، دست بد از تو کوتاه باشه. امروز رو پیش فرزند سام چجوری گذروندی؟ این زال که میگن چجور پهلوانیه؟ در خور تخت شاهی هست؟ با آدما خو گرفتی یا هنوز سیمرغ پرورده است؟ مهراب زبونش رو به ستایش زال باز کرد و گفت دستان، زال جوان، جوانبختی بیدار دل. توی سواری و جنگاوری و رزمجویی هیچ پهلوانی رو ندیدم که همتاش باشه. دل شیر نر دارد و زور پیل، تو دستش به کردار دریای نیل. بکین اندرون چون نهنگ بلاست، بزین اندرون تیز چنگ اژدهاست. رخسارش سرخ مثل ارغوان و موهای سرش به سپیدی برف و خیلی برازندشه. انگار که این موهای سفید بهش برازندگی بیشتری هم میده. مهراب میگفت و رودابه دخترش میشنید. وصف زال جوری بود که دل دختر هم از این سمت به لرزه افتاده بود و مهر زال به دل اونم افتاده بود. شب که رسید رودابه هم با فکر زال تا سحر بیدار موند و در ایوان اتاقش چشم دوخت به ستاره‌های آسمان. چو بشنید رودابان گفتگوی، برافروخت و گلنار گون کرد روی. دلش گشت پر آتش از مهر زال، از او دور شد خرد و آرام و حال. چو بگرفت جای خرد آرزوی، دیگر شد به رای و به آیین و خوی. اما رودابه 5 تا کنیز مهربون و همدم هم داشت که آخر یه روز در دلش رو پیش اونا باز کرد. بدونید که من از عشق زال بیتابم. دلم به مهرش روشن و از آرزوی دیدنش خواب شب ندارم. شما یک به یک رازدار منید، پرستنده و غمگسار منید. بدانید هر پنج و آگه بوید، همه ساله با بخت همره بوید. که من عاشقم همچو بحر دمان، از او بر شده موج تا آسمان. پر از پور سام است روشن دلم، به خواب اندر اندیشه زو نگسلم. همیشه دلم در غم مهر اوست، شب و روزم اندیشه چهره اوست. کنون این سخن را چه درمان کنید؟ چه گویید و با من چه پیمان کنید؟ یکی چاره باید کنون ساختن، دل و جانم از رنج پرداختن. ندیمای رودابه با تعجب به دختر نگاه میکردن و از دل سپردگی دختر مهراب بر زال در تعجب بودن. یکیشون لب به سخن باز کرد که ای زیباترین بانوی بانوان، ای نگین روشن شبستان، همه مردای دنیا دل به تو سپردن. تو چطور از پدرت شرم نداری و دل به مرد سپید موی باختی که پدرش به خاطر همون موی سپیدش اون رو به کوه انداخت؟ تو را خود به دیده درون شرم نیست؟ پدر را به نزد تو آزرم نیست که آن را که اندازد از بر پدر، تو خواهی که گیری مرو را به بر؟ که پرورده مرغ باشد به کوه، نشانی شده در میان گروه. اما رودابه با شنیدن این حرفها به خشم اومد که چو رودابه گفتار ایشان شنید، چو از باد آتش دلش بردمید. بر ایشان یکی بانگ برزد به خشم، بتابید روی و بخوابید چشم. وزان پس به چشم و به روی دوژم، به ابروز خشم اندر آورد خم. چون این گفت کین خام پیکارتان، شنیدن نیرزید گفتارتان. نه قیصر بخواهم نه فغفور چین، نه از تاجداران ایران زمین. به بالای من پور سام است زال، ابا بازوی شیر و با برز و یال. گرش پیر خوانی همی گر جوان، مرا او به جای تن است و روان. مرا مهر او دل ندیده گزید، همان دوستی از شنیده گزید. بر او مهربانم نه بر روی و موی، به سوی هنر
گشتمش مهرجوی. این حرفای خام و بیهوده که میزنی چیه؟ من که خواهان ستارم چجوری به ماه راضی بشم؟ من نه قیصر روم میخوام نه فغفور چین. من ندیده دل به مهر زال و هنرش سپردم. ندیمه ها که حرفای دل رودابه رو شنیدن یک زبان گفتن بانوی من 100,000 مثل ما فدای تو. بگو برای خوشنودیت چی کار کنیم؟ اگر باید جادوگری و چشم بندی یاد بگیریم به چشم. اگر باید به افسون پرنده بشیم و پرواز کنیم باز هم به چشم. تو فرمان بده تا چه کنی؟ زال رو چجوری به دیدار تو بیاریم؟ رودابه شاد شد و از چاره کار به ندیما گفت. این بود اپیزود 5 روایت شاهنامه به نثر که در 14 اردیبهشت 1400 ضبط شده. امیدوارم که ازش لذت برده باشید. یادتون نره که حتما نظراتتون رو با ما به اشتراک بگذارید در هر پلتفرمی که دارید این پادکست رو میبینید یا میشنوید. کانال یوتیوب ما رو دنبال بکنید، سابسکرایب بکنید تا بتونید هم از ما حمایت بکنید تا این مسیر رو ادامه بدیم و هم قصه های جذاب شاهنامه رو به صورت تصویری دنبال بکنید تا قصه بعدی قصه‌تون بی قصه باشه.